تالاری مهمانخانه خیاط رجنسی شهر دوشنبه بعد از چندی در اینجا کنگرس نوبتی سازمان فوتبالی آسیایی مرکزی برگزار می‌گردد و انتظار می‌رود که در آن پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان، پرزیدنت سازمان فوتبالی آسیایی مرکزی، رئیس شهر دوشنبه محترم رستمی امامعلی شرکت می‌ورزند و برنامه فوتبال تاجیک برگزاری این کنگرس را پیگیری می‌کنند. پیش از آن که درباره این همایش دایر شده بگوییم، یادرس می‌شویم که سازمان فوتبالی آسیایی مرکزی سال 2014 تشکیل شده، سال 2019 هم در چهارمین کنگرس آن پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان محترم رستمی امامعلی پرزیدنت این تشکیلات با نفوذ قهروی انتخاب شدند. قرارگاه سازمان هم در شهر دوشنبه جایگیر شده است. طی این مدت در کشور ما چندین مسابقه‌های بین‌المللی فوتبال میان کشورهای عضو اساسیاسیون فوتبال آسیایی مرکزی دایر گردید و این همه شهادت بلند بودن نفوذ و منزلت کشور ما همچون یک کشور امن و ثبات و رشد فوتبال ما در قاره میباشد. دستاندرکاران آخرین آمادگی خود را برای برگزار کردن کنگرس نوبتی انجام می‌کردند و ما از فرصت مناسب استفاده کرده با کاتب گنرالی سازمان اولوغبек کریموف یک صحبت کوتاه انجام دادیم. Я думаю, что год был хорошим, учитывая то, что в 2020 году из-за пандемии практически деятельность кафе приостановилась, но в 2021 году она возобновилась, и нам удалось провести ряд мероприятий, три турнира удалось организовать в Душанбе, также были проведены несколько семинаров. Я оцениваю как 2021 год как хороший год. А как вы оцениваете вот те турниры, которые проводились именно в Таджикистане, в Душанбе? Ну, знаете, вообще, согласно программе FIFA, должно было быть 5 турниров, но мы смогли всего лишь 3 провести. Но надеемся, что в следующем году мы запланировали вообще уже 8 турниров провести в центральноазиатских странах. Сейчас будет конгресс, на котором будет рассматриваться вопрос бюджета на следующий год и вот количество турниров. Надеемся, что получим одобрение, и следующий год будет еще более плодотворным. А какие вопросы будут обсуждаться в конгрессе? Ну, конгресс – это мероприятие, которое, согласно уставу КАФа, должно состояться ежегодно. То есть вот мы этот год провели определенные мероприятия, мы должны предоставить отчет Конгрессу, Конгресс должен одобрить этот отчет, то, что в 2021 году такие-то мероприятия состоялись. После чего будут обсуждаться другие вопросы, такие как бюджет на следующий год, 2022, количество турниров и количество мероприятий. Намечается расширение бюджета? Пока что бюджет определяется со стороны FIFA, и он цикличен. То есть на 4 года он определен. Вот в 2023 году программа закончится, и, возможно, уже в 2023 году будет какое-то увеличение бюджета. خاطرست می‌شویم که در عضویت سازمان فوتبالی آسیایی مرکزی 6 کشور تاجیکستان، افغانستان، ایران، ازبکستان، ترکمنستان و قرقیزستان شاملند و در این همایش مذکور نمایندگان این کشورها به غیر از ترکمنستان که طریق آنلاین شرکت می‌کرد حضور پذیرفتند. از لحاظ تشکیلاتچی چگونه بودند این مسابقه‌هایی که در تاجیکستان برگزار شدند؟ خب برای این مسابقات زحمات زیادی کشیده شد، برنامه‌ریزی خوبی انجام شده بود و کافا نشان داد که میتونه مسابقات بزرگتر، مسابقات مهمتر رو برگزار کنه و میزبان مسابقات باشه. به حال هر کدوم از این کشورها میتونن میزبان باشن، میزبان مسابقات کافا باشن و حتی فراتر از مسابقات کافا هم میتونن برنامه‌ریزی کنن. کافا به حال این توانمندی رو داره که مسابقات بزرگتر از این هم برگزار کنه. خب چی نقشه‌هایی هست در سالی که میاد؟ خب در مورد موضوع نقشه‌ای که میاد، چون تو کنگره امروز قرار خیلی موضوعات مشخص بشه، ولی تمام اعضای کافا
متفق القول برنامه‌ریزی دارن میکنن که بتونن مسابقات کافا رو فراتر از این چیزی که هست برگزار کنن. برنامه‌ریزی بهتر در تمام قسمت‌ها، تمام رده‌ها آقایون و بانوان برگزار کنن و من مطمئنم آینده کافا میتونه خودش یکی از ایونت‌های خیلی خوب در سطح آسیا باشه. متشکرم، سلامت باشید. تشکر از شما. منم ممنونم از شما، از مهمان نوازی خوب مسئولین تاجیکستان، فدراسیون فوتبال تاجیکستان و مدیریت کافا که میزبانی خیلی خوبی رو برای این کنگره برگزار کرده و امیدوارم در آینده این نزدیکی و این برادری که بین کشورهای کافا هست بیشتر بشه و مسابقات ورزشی همیشه میتونسته که کمک کنه به این نزدیکی. مسابقات ورزشی بهانه است برای نزدیکی کشورهاست، بهانه است برای اینکه مردم کشورهای کافا به هم نزدیک بشن و امیدواریم در کنار بحث مسابقات ورزشی اون روابط خوب بین کشورها بیشتر بشه و تمام کشورهای کافا سود ببرن از حضورشون در کافا. در آغاز کنگره پرزیدنت اساسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی محترم رستم امامعلی از مهمانان جلسه برای اشتراکشان اظهار سپاس کرده ابراز داشتند که نگاه نکرده به مشکلات موجوده از جمله پاندمی ادامه داشته سال 2021 برای تشکیلات سالی نظررس بود، زیرا سازمان توانست یک قطار مسابقات سطح بلند را برگزار نماید. اگرچه نه همه مسابقات از روی نقشه برگزار شدند، اما برگزاری 3 مسابقه در شهر دوشنبه به رشد فوتبال آسیای مرکزی تکانی دیگر بخشیدند و در دریافت ستاره‌های نو فوتبالی کمک کردند. کاتب گنرالی سازمان اولوغبک کریموف ضمن حسابات خود قید کرد که با وجود مشکلات پاندمی اساسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی توانست مسابقه ها را میان نورسان، جوانان و بانوان برگزار نماید. یکی از مسئله های اساسی کنگره این قبول بودجه سازمان برای سال 2022 بود که از جانب اشتراکداران کنگره یک دلانه قبول شد. بر طبق نقشه تصدیق گردیده تصمیم گرفته شد که در سال 2022 8 مسابقه بین المللی برگزار شود. پیشنهادی در عرفه عید نوروز برگزار کردن جام نوروزی که در آن منتخب‌های عضو سازمان شرکت کنند از جانب همه اشتراکداران با خوشنودی قبول کرده شد. با همین کنگره به کار خود انجام بخشید و اشتراکداران آن اندیشه‌های خود را پیرامون فعالیت یک ساله آن و بررسی مسائل امروزه کنگره بیان داشتند. Конечно, очень радует, что после пандемии за этот период мы уже в конце концов собрались. Это помогает решать вопросы быстрее. Вот как вы видели, конгресс очень хорошо прошел, и в конце было очень хорошее предложение провести Наурос Кап. Это среди национальных команд. Это, я думаю, приведет к тому, что и наш народ будет очень рад смотреть на эти соревнования, потому что мы все соседи и все соскучились о друг друге, мы поблизости находимся, и я думаю, болельщики тоже могут приезжать и смотреть на живую эти все игры. И, конечно же, в развитии побольше соревнований. По плану все очень четко разрисовано, все соревнования очень все нужные. И прибавление соревнований среди национальных команд, я думаю, приведет еще более к лучшему развитию нашего региона. И я думаю, что в дальнейшем, играя в этих соревнованиях, у нас будут появляться наши свои звезды, которые будут покорять весь мир. در همایش نایب پرزیدنت کنفدراسیون فوتبال آسیا مهدی تاج نیز به نمایندگی از این تشکیلات در کار جلسه شرکت داشت. کنگره خیلی خوبی بود و من ارزیابیم خیلی مثبت از کافا به عنوان نایب رئیس کنفدراسیون فوتبال آسیا شرکت کردم و خب هر میدونید که کافا نقش بسیار زیادی داره در فوتبال آسیا. ایران هست، ازبکستان هست، افغانستان هست، تاجیکستان هست، آذربایجان. یعنی ما
وضعیتمون بسیار خوبه. پیشنهادهای خیلی خوبی هم مطرح شد، بودجه تصویب شد، شرایطی باید همه این مجموعه هایی که در واقع امروز رقم خوردین در 12 تا مصوبه باید حاصلش بشه رشد و توسعه فوتبال در منطقه و به خصوص تاجیکستان که خب زحمت داره میکشه و ریاست کافا هم الان به عهده تاجیکستانه. به هر جهت بنا شد که آقای روشن پیشنهاد داد که یه مسابقاتی تحت عنوان مسابقات نوروز در منطقه برگزار بشه که کشورهای منطقه با هم مثل عرب کاپ که الان داره انجام میشه منطقه با هم بازی بکنن و ظاهرا تصویب شد و این خیلی خوبه که شرایط مناسبی رو فراهم. تاجیکستان که به حیث میزبان 3 کافای آخر بود، خب چگونه ارزیابی میکنید میزبانی تاجیکستان؟ تشکر. اما قسمی که ما تاجیکستان خانه دوم خود فکر میکنیم، همسایه ما، همزمان ما، مسلمان ما، برادر ما بسیار تاثیر مثبت سر فوتبال در طول 3 سال اخیر داشت، خصوصا در عرصه فوتبال بانوان رشد بسیار زیاد وجود داشت و همچنین در عرصه فوتبال پایه. فوتبال پایه فوتبالی است که برای رشد و آینده فوتبال تیم‌های ملی یک کشور، یک مملکت تاثیر مثبت خود می داشته باشه که خصوصا در 3 سال اخیر در حضور تیم‌ها در کافا در فوتبال پایه یعنی 18 سال و 19 سال و 15 سال تاثیر بسیار مثبت داشت. خب مهندسای شما خب برگزاری همین مسابقه ها با فوتبال اون کشورهایی که عضو کافا هستند چی میدهد؟ یکی که خب فوتبال 2 مفهوم اساسی داره، یکی که حضور تیم‌ها و کشورها به خاطر همبستگی، وحدت، دوستی و برادری یک تاثیر بسیار مثبت دارند و دومی که در سطح آموزش تاکتیک‌های جدیدی از فوتبال میشه که تاثیرات بسیار مثبت خود و پیام‌های خوبی داشته باشه. مثلا فوتبال در منطقه، فوتبال ایران، ازبکستان و تا حتی ترکمنستان در کل تیم‌ها خوب است، اینها سطح بسیار بالای برخوردار هستند. این اشتراک هزینه تیم‌ها در زون کافا باعث بلند رفتن و تجربه تیم‌های دیگر کشورها میشه. اینک ششمین کنگره سازمان فوتبالی آسیای مرکزی به انجام رسید و سازمان برای برگزار نمودن مسابقه های مختلف و رشد فوتبال آسیای مرکزی قرارهای دخلدار قبول کرد. ولی باز هم نباید فراموش کرد که در پس منظر عملی نمودن نقشه های فوتبالی این سازمان با برگزار نمودن مسابقه ها با شرکت کشورهای عضو دوستی و رفاقت را میان خلق های این ممالک قوی تر میکند که در سرگه انجام این رسالت بزرگ کشور ما می ایستد.